سلام و وقت شما بخیر. شما بیننده زیربنا از آریانا نیوز هستین و من سمیرا شجاع هستم. در آغاز توجه کنید به مهمترین رویدادهای اقتصادی افغانستان. تفاهم‌نامه طراحی و مطالعات فنی دهلیز دوم گذرگاهی سالنگ میان وزارت فایدامه و یک شرکت ساختمانی استرالیایی امضا شد. ارزش این برنامه حدود 19 میلیون دلار است و از سوی بانک آسیایی تمویل می شود. دکتر عبدالله عبدالله رئیس اجرایی می گوید کیفیت در این برنامه مقام اول را خواهد داشت. مسئولان در اتاق تجارت و صنایع افغانستان عملی شدن پروژه های تاپی و کاسا 1000 را برای افغانستان خیلی سودمند ارزیابی می کنند. به گفته آنان با نظرداشت پیشینه تاریخی افغانستان به عوض مرکز تولید می تواند مرکز مبادله باشد که این امر می تواند به توسعه اقتصادی کشور کمک کند. اتاق تجارت از دولت می خواهد که در این پروژه ها به سکتور خصوصی هم سهم بدهند. و اینجا برای بحث بیشتر سید مسعود استاد دانشگاه با ما هستند. و استاد سلام بر شما و خیلی هم خوش آمدید. سلام بر شما. استاد، کاسا 1000 و تپی یکی از دو پروژه خیلی بزرگ و منطقه‌ای در کشور است و دقیقاً نشست که در این اواخر آقای غنی به تاجکستان داشت، دقیقاً شما چی فکر میکنید که دستاورد حکومت افغانستان برای عمل شدن این پروژه ها چی میتونه باشه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام بر محمد و آل محمد. سلام بر شما. سلام بر این عزیز ما. خدمت شما عرض شود که عمدتاً دو پروژه بسیار بزرگی که آسیای میانه را با جنوب آسیا وصل میکنه و افغانستان هم عبورگاه و دهلیز چنین پروژه بزرگ است. از لحاظ اقتصادی نمیشه که آدم ردش بکنه و چنین حرفهای منفی برش بگویه. آدم میتونه بگویه که تاپی و کاسای گزار دقیق پروژه های انتقالی هستند که از دیر زمان است که پروژه انجام شد و در زمان فعلی هم در قد دولت وحدت ملی تلاش میکنه که او کوشش‌های گذشته را در قد ادامه بده و خصوص تاپی که از وقت استاد ربانی آغاز میشه و از جنگ برکس و از جنگ بریداس و اونیکال که دو کمپانی بسیار بزرگ آرژانتینی و آمریکایی بودند. از این لحاظ این دو تا از لحاظ ماهیتی فرق میکنن. اولیش از لحاظ امنیتی که مسئله تاپی است، در بین باورها و ناباورها در حرکت است و خاطر ازی که دستنشان یا هدف نهایی چنین پروژه هندوستان است و در خط مقدم با رسیدن به نقطه نهایی پاکستان قرار داره که اینو از لحاظ سیاسی با هندوستان مخالفت کلان دارند و همچنان مخالفت که با افغانستان دارند و افغانستان که سودی که از این میبره و از درکت با ای با استفاده از این لین که میتونه گاز خودم ما در نقاط بین المللی انتقال بدیم، در حقیقت یک نوع مشکلات ما از اول دیدیم حالا میبینم با وجود که ترکمن ها سخت تلاش میکنه که با دادن پول تا ای را به دشمن به اپوزیسیون افغانستان پروژه را موفق بگردانه. ولی کاسا 1000 تا چنین موقعیت خرابی نیست. کاسا 1000 در حقیقت از قرقیزستان آغاز میشه، تاجیکستان میره، افغانستان میره و در حقیقت میره به پاکستان. پاکستان آخرین نقطه استفاده ای نقطه یا این لاین برقی است که چون خود پاکستانی ها در اینجا صحیح مثلا پروژه پاکستانی است در حقیقت و مفاد منافع ملی پاکستان در اینجا بسیار متصور است. از کلی که پاکستانی ها سخت تلاش میکنه که اپوزیسیون مسئله افغانستان که در حقیقت همیشه یک فشار بالای اقتصاد افغانستان و فشار بالای جلوگیری از رسیدن به یک منابع نفتی و گازی و انرژی برای هندوستان بوده و حتی یک وسیله بوده به خاطر از بین بردن باورهای سیاسی و اقتصادی در هندوستان و افغانستان به دست خود پاکستان است. پاکستان ها در حقیقت اونا را میتونن که به صورت بسیار ساده و آرام بسازه و کاسا 1000 بگذرانند. از این لحاظ است که در سفری که نواز شریف و وزیر صدر اعظم پاکستان به تاجیکستان کرد، بیانیه که تاجیکا انجام داد و آقای رحمان رئیس جمهور تاجیکستان است و در حرفایی که جناب نواز شریف زد در اونجا یک امیدواری بسیار بلند موجود بود که چنین کار صورت میگیره. در بسیار جالب بود که در اونجا وقتی گپا صورت میگرفت رئیس جمهور افغانستان نبود که اونا کار رو انجام میدن، که بعدا رئیس جمهور افغانستان به اونا پیوستن. فکر میکنم هر دو پروژه در صورتی که مدیریت درست ما صورت بگیره
یک پروژه میتونه که حیاتی از لحاظ اقتصادی و بارمندی از لحاظ سیاسی و تبدیل کردن افغانستان به نسی یک گذرگاه تاریخی منطقوی هم قبول شد. بله استاد، این دو پروژه خیلی از پروژه های حیاتی در افغانستان است و دقیقاً اگر در این پروژه ها مدیریت درست صورت نگیرد دقیقاً عاقبت این پروژه ها چه خواهد؟ من فکر میکنم عمدتاً ما در تاپی مشکل فوق العاده فراوان را داریم، برای اینکه فکر میکنم مسئله افغانستان می رقم که مربوط میشه به وضع سیاسی میان پاکستان و هندوستان. این مسئله باعث شده که تمامی او پروژه های اقتصادی ما هم ضربه ببینه. مثلا شما اگر توجه کرده باشین، ما پروژه های بزرگ شمال افغانستان که پروژه اقتصادی است که از لحاظ ترانزیت و خط آهن حرکت میکرد، پروژه کلانه که ما شما در نفت و گاز میخواستیم که ایجاد بکنیمش، و پروژه خط ابریشم، حتی خط ابریشم دوره با مداخله پاکستانی ها به منظور ازی که به گوادر بسیار علاقه مندی دارن که او بچسبه، بسیار در حقیقت به مشکل مواجه شد. در تاجیکستان همچنان صدر اعظم پاکستان مسئله گوادر مطرح کرد و برای تاجیکا نوید داد که شما میتونید از جای بسیار نزدیک از طریق سینکیانگ و از طریق سینکیانگ چینایی که کاملا آرام است میتونید به خط او به راه خط راهی که چینایی ها برای پاکستانی ها ساختن و چین به این پاکستان وصل کردن یا وصل شوند و مستقیم به گوادر بیان. از این خاطر من فکر میکنم که این خط باید ما از دست ندهیم، هر دو خط، ولی معنای از دست دادن این خطی تو نیست که ما در حقیقت تمام منافع ملی خود از دست بدیم. بر از اونا این خط میتونه برای ما یک حاله فشار، مثل که پاکستانی ها خط ترانزیت حاله فشار قرار میتن برای ما میتونه میره منیس یک خط فشار قرار بدیم برای پاکستانی ها، پاکستانی ها در حقیقت وادار بسازیم. با وجود که خوب میگم وادار بسازیم، در حالی که من معتقد به این هستم که پاکستانی ها در افغانستان در پای منافع اقتصادی زیاد نیستن، اونا در پای منافع سیاسی خودشان هستند که افغانستان تبدیل کنند به یک قمر، و از طریق قمر ساختن قمر که در افغانستان ساخته میشه به آسیای میانه بدون کدام دغدغه حرکت کنند و رای هندوستان بگیرن. از این لازم فکر میکنم از این پروژه ها دقیقاً، از قرارداد این پروژه ها دقیقاً خیلی مدت طولانی میگذره و شما تاخیر در این پروژه ها را چه فکر میکنید؟ علت اصلی در اینجا چه میتونه؟ یک چیز متوجه باشین که افغانستان در خود ما در مجموع آسیای میانه و جنوب آسیا و شرق میانه در یک بازی سیاسی بین المللی قرار گرفته و در حقیقت بازی های بسیار خونین است. از سوریه گرفته تا فیلیپین ما در حقیقت می جنگیم و به خصوص در افغانستان، ایران، عراق و قسمتی از کردها، قسمتی تا از ترک ها و اینا در حقیقت در یک درگیر یک حرکات سیاسی یا تقسیم جهانی قرار دارند. از این دانه فکر میکنم که ما در صورت که مدیریت درست انجام بتیم، اگر بتانیم انجام بتیم، یا اگر ما را کسی بمانه به خاطر ازی که مدیریتی که شما انجام میتین در حقیقت جز مدیریت و پالیسی های کلان است که آمریکایی ها و روس ها در حقیقت را میخواین انجام بتن با یک دیگر، و هر نظامی که در این منطقه وجود میه در حقیقت تعقیب کننده یک خط است که غربی ها و یا شرقی ها یا روس ها میگذارن و در حقیقت خط حرکت میکنن. در افغانستان ما عمدتاً خط آمریکا را در حقیقت پیروی میکنیم، قبول بکنیم و بدون ازی که این تخریب باشه. خط آمریکا و خط غرب در افغانستان خط است و اونا در حقیقت نقاط اساسی رو میگذارن، ولی ما مدیریت از اون خط را در اون افغانستان باید انجام بدیم. از این لحاظ من فکر میکنم که به خاطر همون مدیریت هم باید ما کارهای را انجام بدیم و به خاطر از او ما باید بریم به سوی یک دولت وحدت ملی قوی مرکزی که دارای انرشیزم ساختاری و سیاسی نباشن و دست دولت یک دست باشه و در قطع از یک کتازی ها و غیره بگذرن که باعث نشه که در خط درون دولت درس های معین کلان ایجاد شه، و این درس ها به خصوص درس شمال درس ساده نیست که این دولت نباید احساساتی شوه و به خاطر ازی که یک کار را باید انجام بده از لحاظ قومی و مذهبی و نژادی و غیره، ما نیروهای کلان دیگری که شمال میتونه که خرابتر بسازه سریعی راه را، اونا را باز ما تشویق بکنیم و اونا بازی راه خراب شد و در خیلی مرافی میلی مذربه میده. افغانستان چگونه از این فرصت باید استفاده بکنه و در خیلی برامریزی ها برای این در چگونه باید باشه به خاطر از اینکه این پروژه مم شکل درستش عملی شد؟ خب اگر ما عمدتاً صد یک حرف همیشه تاکید میگم که اول باید مصمم بود. اگر ما مصمم باشیم و تصمیم داشته باشیم که این خط بگذره،
با تمامی چنگ و دندان رای خطر با تمامی عساکری که وجود داره ما در خطی رو نگاه میکنیم را این خط حرکت میدهیم برای اینکه این خط میتونه برای ما بهره‌وری فراوان داره و برای ما بهره فراوان و در پالوش هم یک نوع بارمندی منطقوی را ایجاد میکنه و از لحاظ اقتصادی ما برای ما بسیار خوب است که ما چین کار انجام بدیم. ولی متوجه باشین که یکی کیمیا شمال میه و در حقیقت از شمال که میگذره فشار تمامی فشارهایی که در متاسفانه که اول از پاکستانی‌ها و کشورهای دیگه که وارد میکنن سر شمال وارد میکنن. شما میگید در جوجان اساسا میجنگن، در فاریاب جنگ در چند تا ولسوالیش آغاز شده جمع میجنگن، هرات در حقیقت حتی در سلما اینا حمله میکنن، در بلخ در حقیقت تعداد آدما نارامی را آغاز میکنن، خط بدخشان اینا نارام ساختن، تخار هم نارام ساختن، قندوز هم نارام است. امیاله ببینید که ما عمدتا که گذرگاه چنین دو تا خط این گذرگاه از گذرگاه نارام به خصوص خط تاپی که وقت از هرات میره فرا از فرا تا میشه به هلمند و میاد قندار میگذره. استاد با شما اینجا مطرح میشه دقیقاً از این ولایت هایی که این خط عبور میکنه چقدر میتونه حکومت امنیت این خط رو بگیره؟ یا ولایت هایی که سوال پیش میشه که چرا ما خط اول قبول نکنیم؟ خط اول پیش دو تا وریان بود، وریان اولی است که ما وقتی که تامشیم از هرات میریم راستن به طرف فاریاب میریم، در فاریاب میان جوجان میان، در جوجان تو پا میشن تا شما پاش می مزار، از مزار اساس پایین میشن و میان به کابل، کابل میرن راست از پران میرن در ننگراز، ننگراز شما در میرفتن طرف جلال آباد. گفتن نخیر تو نباشه، راه سنتر این است که باید ما این رقم پایین بیم که حال خط حال را قبول میکنن. خب ما فرض نمیکنم که این خط بود ترکمن ها که بسیار مردم های هوشیار هستند، شما اگر توجه که باشند در زمان حاکمیت طلبا هم ترکمنستان با طلبا بسیار رابطه خوب داشتن، همیال رابطه خوب دارن. اونا رسما اعلان کردن که تمامی مصارف را که می بردار از لازم امنیت ما می بردارمش، ما در ترک به امره طلبا گپ می زنیم، طلبا تخریب نمی کنن و از این خطر با دلپوری ایر انتقال می دن به ترکمن ها حرکتش می دن. ما فکر میکنیم در صورتی که ترکمن های چنین کار انجام بتن باز مدیریت ما ضعیف میشه. از این لحاظ ما من نیست صاحب خاک و صاحب یک قسمت از پروژه مجبور است مدیریت خود انجام بده، ولی ما گفتیم که مدیریت ما مشکل است، ما در یک وضع بسیار خراب دفاع مستقلانه قرار داریم، وضع مالی شما خوب نیست، وضع اقتصادی شما خوب نیست، وضع سیاسی شما خوب نیست، وضع اجتماعی شما خوب نیست، بستر قدرت شما بسترهای مختلف متجانس غیر متجانس و متضاد به کی قرار داره، معاون رئیس جمهور، معاون رئیس جمهور اجرایی، تعداد زیاد از وزرا، تعداد زیاد از والیا، تعداد زیاد از قوماندانا در مقابل حرفای مقابل دولت و مثلا در دو تیم قرار دارن، دو تیم در مقابل قبل اکیده قرار داره. ای پاکستانی ها در این نظمی حالت استفاده میکنن و ای را ایواز ای چاک کده میرن و تنها میتونن کاسای غذا را تقویه کنن. شما ما همیال پیش بینی میکنم که کاسای غذا را اینا بسیار تقویه میکنن، ولی در قد تاپیره با وجود که ظاهرن میگن چنین کار صورت میگیره با ترکمنستان که اختلاف نظر پیدا نکنن، ولی سخت مانع میشن که در قد او حرکاتی که برای امرای هند دارن او را فراموش نمیکنن. متوجه باشین که بعض برخوردهای سرحدی که بین چین و هند در چند وقت نزدیک صورت گرفت و پاکستانی ها منعیس یک دوست استراتژیکی چینایی ها سخت تلاش میکنن تا حریف گنده منطقوی که بسیار کلان است برای چینایی ها او را به حد تقویه نکنه از لحاظ انرژی که او بتانه باست آنچنان تولید بکنه که مرکز چینایی را در اینجا افغانستان دقیقا از این دو پروژه خیلی بزرگ چقدر میتونه که حق ترانزیت به دست بیاره و در اینجا بازم پاکستان چقدر میتونه که در بدلش صادق باشه؟ خب به فتنا کافی است که ما از تاپی بگیم که 450 میلیون دلار متنا سالانه به دست میاریم، ولی یک چیز متوجه باشه موقعی که سرمایه گذاری صورت میگیره و میاند در افغانستان تیر میشه کارگر متخصص و در پالوز مهارت جدید و که از خطاهان و غیره که میگذره در پالوش این سرمایه گذاری سرمایه گذاری زمینمایی بسیار کلان داره که در حقیقت ضریب سرمایه گذاری میگن اوره. تاپی این شکل چنین است، ما از تاپی میتونم استفاده کنم، استفاده برق انجام بدیم و در قسمتی از انرژی خودم در حقیقت کو تیاجی که داریم رفع بکنیم. ولی یک چیز بسیار ما هم متاثر هستم، همین کمی خجالت میکشم ای که ما تنها یک کشور عبوردهنده چنین خطهای هستیم و خود ما تولید کننده نیستیم. ما فقط یک چیز دولت میگم که درست است که ما ترانزیت منیسی یک منبع کلان عایداتی قبول میکنم، عمل قبولش میکنم، بعضی چیز نداریم، ولی هیچگاه ترانزیت منیسی یک منبع قوی ثابت رشد اقتصادی حساب نمیشه، بلکه تولید است که میتونه چنین چیزی را انجام بده. از این خاطر اگر ما میتونستیم تولید خود انجام بدیم، گاز به وجود بیاریم، تیل امیر نفت بکشیم و برق خود که خود ما در حقیقت میتونیم صادرش کنیم، ما تا 24000 مگاوات برق میتونیم تولید بکنیم فی ساعت، ما ظرفیت زیر داریم که تحقیق هم صورت گرفته،
ما میتونستیم که یک کشور صادر کننده ایواز قرقزستان و تاجیکستان به پاکستان ما باشیم برای برقش و اونا چون محتاج به برق ما می بودن مجبور و مکلف بودن که برای ما بیان چنین چیز را یا آرامش را بیارن که چنین کار را انجام میتن. متاسفانه که اونا فکر میکنن که ما مدیریت آب کرده نمیتونیم، مدیریت آفتاب خود نمیتونیم، مدیریت باد شمال که میتونه برای ما انرژی خلق کنه ما نمیتونیم و مدیریت انسانی هم نمیتونیم، این منابع انسانی، منابع فیزیکی، منابع معلوماتی و منابع مالی را ما مدیریت نمیتونیم. از این لحاظ اونا هر کار میکنن. علت مدیریت ما اینقدر ضعیف است، شما علت چه فکر میگم در تن حرکات سیاسی و در حقیقت غرق شدن ما در یک گودال سیاست است. ما هر چیز سیاسی فکر میکنیم، اقتصاد سیاسی فکر میکنیم، ما در حقیقت حتی بازی فوتبال سیاسی فکر میکنیم، کرکت سیاسی فکر میکنیم، ما نفت و گاز و شمال و جنوب همیشه سیاسی فکر میکنیم و چون سیاسی فکر میکنیم در درون حرکت های بسیار مغرضانه منطقوی، لسانی، مذهبی و غیره غرق میشیم و این غرق شدن ما 30 میلیون ابرای ما غرق میکنه. متوجه باشین که مردم افغانستان حسن ازیازی بازی ها خسته هستند دیگه، تعداد معدود از آدم ها هستند که این بازی های مخوف ها از با پشتیبانی تعداد از کشورهای دنیا انجام میتن، بازی خطرناک را در جولامانند در افغانستان اینا در حقیقت سازمان میتن و مردم افغانستان است که در حقیقت اونا باج چنین بازی های بسیار مزخرف سیاست مدار های ما را انجام میتن. شما چی فکر میکنید که اقتصاد کشور تا چه زمان قربانی بازی های سیاسی خواهد شد؟ تا موقعی که ما عاقل نشیم. یک گپ حضرت خمینی یک گپ بسیار جالب بود، من طرفدار امام خمینی که باشه نباشه گپ علایده است، بسیار جالب گپ میزد، میگفت که آمریکا دشمن اصلی ما نیست، این نادانی ماست که دشمن اصلی ما است. اگر ما تا اندازه نادان باشیم که منافع ملی خود به خاطر منافع ملی یک کشور دیگه بفروشیم و در حقیقت دور از دست بتیم، منافع ملی خود چشم پوشی کنیم تا منافع دیگه به دست بیاد در افغانستان، اگر ما قدر آرام باشیم و در حقیقت کمی به گفته اصطلاح بیغم باش باشیم که ستونای پنجم کشورهای دیگه که در افغانستان شکل میگیره و گرفته و شکل گرفتگی است که شاید هم کانادا چنین ستون پنجم برای جو کنه، استرالیا که دورترین ها هستن برای ما، اگر ما دم از این چنین چیز نگیریم و در حقیقت منافع ملی خود را روشن نکنیم و نشنالیزم افغانستانی رو در اینجا به وجود نبیاریم که همه کس که وقتی بگه من از افغانستان هستم افتخار بکنه که من از افغانستان هستم، با کارت هویت شما و تذکره شما من افتخار شما، مانند یک آمریکایی که میگن های امریکن که میگن اونها افتخار خاص برش می، یا ایرانی ها که میگن یا ترک ها، ما چنین چیزی اگر به وجود نبیاریم و در حقیقت زیربنا رو به وجود نبریم، مالا انگیزه ملی رو به وجود نبریم، شما پیش نمیرین. ما یک چیز بازم براتون میگم که در دیگر دنیا زیربناهای نمی برق و زمین و قانون و ساعت و تعلیم تربیه است، ولی در افغانستان این زیربنای دیگه داره، انگیزه ملی. ما هم دتن انگیزه ملی رو در 40 سال از دست دادیم. از این لحاظ همه حرکت به سوی انگیزه ملی شوه که ما در حقیقت خود ما برای خود ما چیزی هستیم و خود ما میتونیم چیز رو بسازیم و برای افغانستان میسازیم. یک گپ بسیار جالبه که می وقتی که همین تعمیر شما افتتاح میشد آقای باید یک گپ جالب زد، گفت که ما چون بیسیم افغان برای افغان همه چیزی که ما تولید میکنیم برای خود افغان تولید میکنیم. این کلان گپ بوده برای ما، گپ ساده است ولی گپ بسیار عمیق فلسفی. من فکر میکنم اگه چنین کار انجام بدن بسیار گپ خوب خواهد شد. استاد اگر این پروژه های خیلی بزرگ باز هم به شکل درست مدیریت شود دقیقاً چقدر میتونه که برای توسعه اقتصاد کشور کمک کنه؟ شما فکر کنین که ما عمدتاً با 450 میلیون دلار که برای ما عاید میه و جانب دیگه با گاز که ما استفاده میکنیم و گاز که صادر میکنیم، با برقی که ما استفاده میکنیم و از عبور برق ما در حقیقت خط ترانزیت است ما پول میگیریم، خود در حدود 600 میلیون دلار شما در حقیقت اتومات به دست میه. این 600 میلیون دلار در حقیقت حرکات ضریبی داره، اگر از ضریب 5 باشه که ضرب 5 کنین 600 میلیون دلار شما در حقیقت 3 میلیارد دلار تنها ضریب ایجاد میکنین، 3 میلیارد دلار سالانه بر شما مفاد مستقیم و غیر مستقیم ایجاد میکنه، 3 میلیارد دلار. از 10 میلیارد دلار، از 4 میلیارد دلار که با آمریکا بر ما میتن و ما 10 بار گدایی میکنیم تا بر ما 4 میلیارد دلار بدن، شما 3 میلیارد تا تنها از این طریق به دست میارین. شما فرض کنین که ما یک چیز برای چی میگم برای تمام مردم که ما سه چیز استراتژیک داریم، گاز، آب و فولاد. چیزی را که اگر سه چیز نقطه استراتژیک شما چیزی را به دست بیارین که گاز، یعنی گاز و نفت، آب که انرژی و انرژی برق دیگه پا میشه و فولاد که اگر شما سازماندهی و مدیریت درست کنین، شما در ظرف سه پلان پنج ساله که 15 سال میشه شما از کشور کاملا فقیر به کشور نیمه فقیر تبدیل میشین و در حقیقت میتونین حرفایتون رو بزنین. در غیر صورت ما هستیم و پاکستانی هست و دست ایرانی هست و دست آمریکایی و چینایی ها بوسیدن ما دست های از اونها. بله استاد، در پایان برنامه هستیم و خیلی کوتاه، باز هم بر عملی سازی این پروژه های خیلی بزرگ دقیقا تلاش های حکومت چه باید باشه؟
فکر میکنم که حکومت کار خود انجام داده و تا اندازه انجام میده. من فقط حکومت میگم بیان که از این پروژه خودش میاد. بلی از این کار ما نیست. این کار ترکمنستان و پاکستان و قرقیزستان و اینیا هستن و کار خود انجام میدن بر شما میاد. شما یک کار کنین که یه خواهش کلی مردم از شما ای است که لطفا شما یک حکومت مرکزی بسازین که انارشیسم ساختاری شو سپرته و یک گپ یک دست شوین دیگه. شما یک حکومت تان ساخته نمیتونین دیگه، آمدین دعوای بالا را میکنین. وی برای من بسیار جالب است که چطور مثلا آقای غنی میره میشینه و دکتر عبدالله یا که بسیار دوستای نزدیک من است، اینا بسیار با یک اعتماد به نفس بسیار کلان نمیشینن به خاطر از اینکه میفهمن که حکومت از نیمه است و اردوی زیاد تقریبا نیمه شده، نیمیش گوی طرف نیمیش این طرف و یک حرکت ساختاری ماست. ما دست ما از لحاظ بودجه به گداگانگونه به غرب پیش است. ما تنها بودجه عادی خودم درست نمیتونیم تمویل کنیم، چه بودجه انکشافی را از اینجا پاکستانی ها، ترکمن ها، تاجیک ها، قرقیزی ها ما را همسال خود نمیدانند، نیا سیال خود نمیدانند. از این خاطر است که و آقای روحانی که هر کب دلش شد میزنه و آقای نواز شریف هم و یا ما تنها پرخاش میکنیم دیگه، کمکار کارگر نداریم که ما کار را انجام داده بتانیم. ما جوی سخته نمیتونیم ایجی که ما دم آب که طرف ایران از بگیریم، جوی ما سخته نمیتونیم ده پیسه کس نده. از این لحاظ ما میگیم پول پیدا کنیم خودتان و در حقیقت یک نوع اعتماد به نفس ایجاد کنیم تا ما شویم و برای مردم هم ما بودن خود نشان بدیم. خیلی سپاس سید مسعود استاد دانشگاه از اینکه شما در زیربنا تشریف آوردین و